سلام. این قسمت قول داده بودم که در مورد اهداف و نحوه هدف نویسی باهاتون صحبت بکنم، چون معمولا میبینیم که خیلی از سازمان‌ها به اون اهدافی که تعیین میکنن نمیرسن. خیلیش به خاطر اینه که اون اهداف رو اصلا درست نمینویسن و اون اهدافشون ویژگی‌هایی که باید داشته باشه رو نداره. این قسمت با این در خدمتتون هستیم. اینجا کانال تبلیغاتی پژیکساست. پژمان علمدارزاده هستم. با سری داستانک‌های استراتژی برند در خدمتتونم. این داستانک‌ها به شما کمک میکنه که بتونین برندتون رو پروموت بکنین و موفقیتتون رو به معرض نمایش بذارید. خب در قسمت قبلی گفتیم که آرمان، هدف و مأموریت یک سازمان چیه. اگر که این قسمت رو ندیدید حتما ببینید، چون که این قسمت مرتبط با قسمت قبلیه و ادامه اونه. می‌خوایم این قسمت در مورد نحوه و ویژگی‌های هدف گذاری صحبت بکنیم که بر اساس اون آرمان، چشم‌انداز و مأموریت سازمان از این اهداف. خب ببینید، یکی از نکات مهم اینه که اولا اهدافمون رو باید بنویسیم. خیلی از سرمایه‌گذاران، خیلی از اونایی که دارن یک شرکتی رو تأسیس میکنن یا یک کسب و کاری رو راه اندازی میکنن، یه بیزینسمنن، اهدافشون رو نمی‌نویسن و حالا نمیگیم که موفق نمیشن، ولی قاعدتا وقتی اهدافشون رو ننویسن و جلو چشمشون نباشه دیرتر به اون هدف خواهند رسید. این حرف من نیست، حرف بزرگان کسب و کاره. خب حالا میخوایم ببینیم که ویژگی‌های یک هدف خوب چیه. خب اول تعریف هدف رو بگیم چیه. هدف اینه که شما اون وضعیت مطلوبی رو که بر اساس ویژگی‌های بالقوه خودتون میبینید ترسیم میکنید و احساس میکنید که میتونید به اون نقطه برسید و این رو در توانایی خودتون میبینید. ویژگی اول یک هدف اینه که باید واضح و روشن و شفاف باشه. شما برای اینکه بفهمید هدفتون واضح هست یا نه 5 تا W در نوشتن یک مقاله هست که میتونه از اون کمک بگیرید که من این رو در دیسکریپشن براتون میذارم و اینجا هم حالا نمایش داده شده، میتونید اون رو ببینید. خب میریم سراغ ویژگی دوم. ویژگی دوم اینه که شما باید هدفتون قابل اندازه‌گیری باشه. اگر قابل اندازه‌گیری نباشه این هدف شما یک هدف غیر واقعیه. شما باید به عنوان مثال این رو مشخص بکنید که کارخونه شما به چه حجم از فروش، چه حجم از تولید یا به چه میزان از درآمدی قراره برسه و شاید نیاز باشه حتی زمان بندی اون رو هم مشخص بکنه. البته بگم این که ما برنامه کوتاه مدت، بلند مدت و میان مدت میگیم دیگه با این سرعت تکنولوژی اصلاً چیز واقعی نیستش و شما باید مدام اهدافتون رو، مخصوصاً اهداف بلند مدتتون، با توجه به تحلیل بازارتون تغییر بدید. پس این شد ویژگی دوم. ویژگی سومتون اینه که شما باید قابلیت دستیابی داشته باشید به اون هدف. یعنی هدف شما نباید یک چیز غیر واقعی باشه که نتونید به اون دست پیدا بکنید و ناامید بشید از رسیدن به اون موفقیت. خیلی جمله مهمیه که در کسب و کار قدم‌های کوچیک منجر به پیروزی‌های بزرگ و پایداری میشن و نباید اهداف کوتاه مدت و در زمان کوتاهتون رو جوری قرار بدید که نتونید به اونها دست پیدا بکنید و اینا غیر واقعی باشن و خودتون و تیمتون از رسیدن به اونها ناامید بشن. پس این نکته رو خیلی بهش دقت بکنید. خب در پایانم بگم که این اهدافی که شما میذارید قاعدتاً باید یک زمانبندی مشخصی داشته باشد که بتونید اون میزان رسیدن به اهدافتون رو با اون زمانها بسنجید و همه اهدافی که دارید باید بر مبنای ارزش‌های سازمان باشد. یعنی شما انقدر باید دلیل داشته باشید برای انتخاب این هدفتون که بتونید برای شرکا و همکارانتون این اهداف رو توجیه بکنید. خیلی ممنونم از اینکه وقتتون رو گذاشتید و گوش دادید به نکات. حتما دیسکریپشن رو بخونید، نکات تکمیلی اونجا قرار دادم براتون. و اینکه میخوام روش دقیق و صحیح ایده پردازی رو در قسمت بعدی بهتون بگم. یک سری نکات ریز داره ایده پردازی که اگر اون رعایت نکنیم جلسه ایده پردازی از دست ما خارج میشه و یا اون نتیجه‌ای که میخوایم حاصل نمیشه. خیلی ممنونم. خدا نگهدارتون.